سلام، من پلاستیک فود هستم. یک باد در جهنمی به نام مپ کلاسیک زندگی می کنم و روزی 100 بار اسپان میشم. امروز اومدم در مورد خودم بهتون بگم. من هر روز به پلیرها کیل مفت میدم و با سنم رو پاره میکنم و مثل اسکولا روی ترپاشون راه میرم و فکر میکنن خیلی پرو هستم. احمقهای نوع. حیف که بازی اجازه نمیده، مگر نه وایسم رو باز میکردم و 2 تا فحش بهش میدادم. یا مثلا پلیرها جوری واسه من جامپ شات و دراپ شات میزنن انگار من نارکوام. ولی من تفریح های زیادی هم دارم. مثلا وقتی پلیر آدرنالین زده میرم و میرینم به اچ پیش. ها. یا مثلا وقتی کمپر لاشی کم کرده میرم و جاش رو لو میدم تا دیگه از این گوها نخوره.